و قبل از اینکه بریم سراغ رج بعدی، میخوام یه نکاتی رو یادآوری بکنم. دوستان شما میتونید از زیر همین ویدئو با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال باغ هنر بشید و با زدن اون علامت زنگ کناریش یوتیوب جدیدترین آموزش‌های این کانال رو به شما پیشنهاد میده. و مطلب بعدی، دوستان خوشحال میشم که عکس کارهای قشنگتون رو برام ارسال بکنید. اول اینکه شما با ارسال عکس کاراتون انگیزه مضاعفی رو در من ایجاد میکنید برای ادامه آموزش‌ها. و مطلب بعدی این که در صورت رضایت خودتون از اون عکس ها من میتونم استفاده کنم برای ساختن ویدیوهای کوتاه که این کار باعث میشه که دوستای جدیدی که میان توی کانال ما با رنگ بندی های مختلف یک بافت آشنا بشن، یا اینکه خب هر کسی بسته به سلیقه خودش یک مطلبی رو به بافت، یک نکته‌ای رو در از یک قسمتی رو به بافت اضافه میکنه یا کم میکنه و خب این باعث میشه که ما طرحهای متنوعی هم ببینیم. برای دوستان عزیزی که سختشونه برام ایمیل بزنن، من آدرس یک پیج خیلی کوچولوی اینستا رو این پایین میذارم، میتونید عکساتون رو توی دایرکت برای من بفرستید. و منظورم از ارسال عکس تمام کارهایی هستش که با آموزش‌های این کانال بافتید، حالا چه آموزش‌های قبلی باشه چه آموزش‌هایی که من بعد با هم دیگه تمرین می‌کنیم و قراره که رج جدید رو شروع کنیم. این رج هم جز رج‌های آسون این بافت ما هستش. رج 34 پایه هایی که میزنم پایه متوسط هستش، پس به جای پایه اول 2 تا زنجیره و میام پایه بعدی رو میبافم و مجددا پایه بعدی و باز هم تکرار میکنم. این بافت رو من قراره دور تا دور کارم ببافم. پایه افزایشی یا کاهشی نداریم، پایه برجسته نداریم، به ازای هر کدوم از این پایه ها یک پایه متوسط میبافم. حواستون به تعداد پایه هاتون باشه، قاعدتا باید توی این رج 116 تا پایه ببافید. خب انتهای رج 34 هستم دوستان. اول و آخر رج رو به هم متصل کردم، نخ رو بریدم. قراره که رج 35 رو توضیح بدم. منتها قبلش این نکته رو هم بگم که بافتن یا نبافتن این رج کاملا اختیاری هستش، بستگی داره به سلیقه شما. در صورت صلاح دید میتونید ببافیدش، یا این که اصلا بیاید رو بعضی گل ها این رج رو ببافید و روی بعضی ها نبافید، که این بخش هم بستگی کامل داره به سلیقه شما. خب ببینید روی حاشیه این قسمت ها این رج بافته میشه، در اصل روی گل بافته میشه و دور تا دور انجام نمیشه. میتونید توی این بخش از قلاب شماره کوچیک‌تر استفاده بکنید یا اینکه با قلاب قبلیتون ببافید. و طراح اومده برای بافتن این رج از رنگی استفاده کرده که توی این بخش بافت رو انجام داده. من خودم هنوز نمیدونم چه رنگی رو میخوام استفاده بکنم، اما توضیحش رو میدم و بعدش حالا تصمیم میگیرم برای رنگ بندیش. خب ببینید من میام اینجا، قلاب رو میبرم داخل این بخش، نخم رو متصل میکنم و بافتم رو ببینید برمیگردونم به این شکل. اینجا 3 تا پایه داشتم دوستان. پایه اول رو میگیرم موقع بافت، قلاب رو میبرم این بخش و روش 3 تا پایه کوتاه میبافم. کلا توضیحی که میخوام بدم این هستش که تمام پایه های این رج پایه کوتاه هستش. ببینید اینجا رو بافتم، حالا میخوام اینجا پایه برجسته ببافم. باز هم پایه برجسته کوتاه، قلاب رو میبرم زیرش، نخ میگیرم، پایم رو میبافم، کانم رو برمیگردونم. اینجا 3 تا پایه داشتیم دیگه. روی پایه اول بافت زدم، پایه دوم رو رها میکنم، میرم روی پایه آخری 3 تا میبافم. 1 2 3. میام اینجا، ببین این پایه رو میگیرم، روش بافت برجسته انجام میدم و میام روی گلبرگ بعدی که میخوام دور بافیشو انجام بدم. 1 2 و این هم 3. اینجا پایه برجسته، و
3 تا هم روی این بخش. باز هم اینجا پایه برجسته میام گلبرگ بعدی رو دور بافی میکنم. 1 2 و 3. یک پایه برجسته سمت دیگه گلبرگ رو میبافم. 1 2 و 3. باز هم ببینید میام این پایه برجسته و روی قسمت آخر هم عین این بافتم رو تکرار میکنم. 1 2 و 3 و این هم پایه برجسته قسمت بالا. مجددا میام این بخش کار و 3 تا پایم رو میبافم. بافت آسونی داره. من خیلی سریع پیش میرم. ببینید اینجا هم یک پایه برجسته. اجازه بدید نشون بدم. یک همچین چیزی میشه در اصل دوربافی این گل هستش که شما میتونید گفتم انجامش بدید یا ندید، کاملا سلیقه‌ای هستش. رنگ بندیش هم بستگی به خودتون داره. اما وقتی که کارتون تموم شد، نخ‌ها رو کات کردید، بهتره نخ‌ها رو نبرید پشت کار. ببینید همین جاها سفتشون کنید بین بافتتون که گلتون شکلش عوض نشه و این قشنگی خودش رو حفظ کنه. و خب این شد توضیح رج 35. خب قبل از اینکه رج 36 رو با هم تمرین کنیم که این بخش کار هستش، من میخواستم یک مطلبی رو بگم. ببینید تا اینجای بافت ما یک بافت گرد از نظر من بسیار قشنگ و زیبا هستش و تا خود همین مرحله مناسب هستش برای بافتن کوسن. بافتی که من تا اینجا انجام دادم با نخی که استفاده کردم حدوداً 25-6 سانت هستش. اگر ما بریم نخ رو یک مقدار ضخیم‌تر در نظر بگیریم تا همین مرحله بالای 40 سانت میشه و خب طبیعتاً به اندازه یک کوسن مبل میشه. خب میتونید ببافید و از زیباییش هم لذت ببرید. اما برای ادامه که میشه رج 36 من میام این قسمت بافتم رو در نظر میگیرم. دوستان توی این قسمت رج اول آبی رنگ 16 تا پایه باید ما داشته باشیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16 تا پایه دارم که بافت روی لبه خارجی گندمی بافته شده. ببینید این قسمت داخلی گندمی آزاد هستش و من قرار بافت روی این بخش انجام بدم. اما از این 16 تا پایه فقط 15 تاشون میخوام استفاده کنم. بنابراین یک روی از اول یا آخر باید ندیده بگیرم. اما برای اینکه بافت دقیق تری داشته باشم و بدونم که کدومش رو حذف کنم، میام اینجا فاصله بین این برگ‌ها رو حساب میکنم. 3 تا پایه هستش. ببینید این پایه وسط. من اگر بیام بالاتر دقیقاً میشه اینجا توی این فضا و اگر همین قسمت رو بیام بالاتر میشه این نخ. اینجا رو علامت میزنم که اینجا بشه پایه وسط کار من. خب اگر بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 و 8. پس من بافت رو روی 8 تای اول انجام میدم و 7 تای آخر یک دونه از این قسمت پایانی رو رها میکنم. خب میام اینجا ببینید این نخ گندمی رو میگیرم، متصل میکنم. پایه هام این بار پایه بلند هستش. 3 تا زنجیره میخوام بزنم. همزمان این نخ رو هم لای زنجیره ها مخفی میکنم و دیگه نیازی نداریم که بخوایم پشت کار بکشیم نخ رو. میام روی پایه بعدی هم یک پایه بلند میزنم و روی پایه بعدی هم پایه بلند. 3 تا پایه بافتم. 4 تا زنجیره. 1 2 3 4. ببینید میام اینجا 1 2 3 4 رها میکنم این 4 تا رو.
میام این قسمت، همین قسمتی که با مارکر علامت گذاشتم، یک پایه کوتاه، بازم 1 2 3 4 تا زنجیره و 1 2 تا 3 تا 4 تا رها میکنم. میام روی بقیه بافت انجام میدم. این پایه اول، این پایه دوم، این پایه سوم. ببینید اینجا این پایه هم باقی میمونه که کاری باهاش ندارم. خب رج اول این قسمت رو بافتم، میام 3 تا زنجیره میزنم، بافتم رو برمیگردونم. این 3 تا زنجیره رو پایه اول حساب میکنم روی این بخش. میام روی بعدی پایه دوم رو میبافم و روی بعدی هم پایه سوم رو. اینجا 4 تا زنجیره داشتم، توی این رج 3 تا زنجیره میزنم. میام این بخش کار، دوستان یک پایه برجسته از پشت، یک پایه برجسته از جلو. پایه که میبافم هم پایه کوتاه هستش. بازم 1 2 3. میام اینجا مستقیم نمیام روی پایه ها بافت رو انجام بدم، برای اینکه من میخوام وقتی که بافت من از کنارها جمع میشه حالت تمیزی داشته باشه. ببینید میام یک زنجیر قبل تر از این پایه رو در نظر میگیرم و قلاب رو میبرم داخلش، میبافم و بعد روی این پایه رو میبافم و بعد روی این پایه رو میبافم. من 3 تا پایه رو بافتم، با این زنجیره های انتهایی هم کاری ندارم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم. خب این پایه اول هستش دیگه. میام پایه دوم رو میبافم و میام پایه سوم رو هم میبافم. اینجا 4 تا زنجیره بود، اینجا 3 تا، حالا 2 تا زنجیره، 1 و 2. میام اینجا. دوستان من میخوام که برجستگی از یک سمت روی کارم باشه. وقتی این قسمت بود برجسته از جلو بافته بودم، الان برجسته از پشت میبافم. قلاب رو از این فضا داخل میکنم و یک پای کوتاه برجسته از پشت. بازم 2 تا زنجیره، میام اینجا. روی این پایه رو نه، میام یک زنجیره قبل تر بافت پایه ها رو شروع میکنم. این اولی، دومی و سومی. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم. پایه اول این 3 تا زنجیره محسوب میشه، پایه دوم رو میبافم و پایه سوم رو میبافم و توی این بخش کار من هیچ بافت اضافی اینجا انجام نمیدم دوستان، نه زنجیره نه پایه برجسته. میام این یکی 3 تا رو میخوام ببافم که طبق توضیحی که دادم یک زنجیره جلوتر رو میگیرم موقع بافت. یک، دو و سه. ببینید در اصل توی این رج من فقط 6 تا پایه بافتم، 6 تا پایه بلند. باز هم 3 تا زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم. این بار پایه بلند ها رو نصفه میبافم. 1 پایه بلند نصفه، 2 تا پایه بلند نصفه، سومی و 4. تمام نخهای روی قلاب رو با هم یکی میکنم. اینجا میخوام یک پیکوت بزنم، 2 تا زنجیره میزنم، قلاب رو میبرم این بخشی که ببینید نخام با هم یکی شده و تمام. نخ رو هم میتونیم اینجا کات کنیم. بافتی که به من میده یک همچین شکلی داره. دوستان ابتدای رج هفتم هستم. برای این کار میام گوشه کارم رو در نظر میگیرم. این قسمتی که بافت برجسته دارم
اگر بیام روی این رج، ببینید بافت رو در نظر بگیرم، رج لبه کار نه، یک رج پایین ترش، بین این دوتا گل یک قسمتی هستش که اونجا دوتا پایه توی یک فضا زده شده. وسط اون دوتا پایه میشه اینجا. اگر مستقیم این رو بیام بالاتر میشه این پایه و گندمی این پایه کجاست؟ این قسمت. پس من نخم رو باید اینجا متصل بکنم. در اصل اینجا میشه گوشه کار من. پایه هایی که قراره ببافم پایه متوسط هستش، پس 2 تا زنجیره به جای پایه اول کافیه. این یک پایه. پایه دوم رو هم ببینید همینجا میبافم. دو تا پایه توی یک فضا بافتم. بعدش میام شروع میکنم به بافتن پایه های بعدی. روی هر کدوم از پایه هایی که اینجا دارم فقط یک پایه میزنم و این بافت رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت گوشه کار. خب من بافت رو ادامه دادم تا این بخش. ببینید دوستان، توی این قسمت اول من 2 تا پایه بافته بودم و بعد روی هر کدوم از این پایه ها یک پایه بافتم. تعداد پایه هایی که اینجا بافتم 28 تا هستش. با این 2 تا پایه شد 30 تا پایه. حالا رسیدم به گوشه بعدی کار. ببینید باز هم اگر وسط این 2 تا گل رو در نظر بگیرم میشه این قسمت. بیام بالاتر مستقیم میشه این پایه. گندمی این پایه کجاست؟ اینجا. پس من بافتم درستم هست اینجا. میام اینجا باز 1 و ببینید 2 تا پایه رو توی یک فضا میبافم و روی بقیه فضاها فقط یک پایه. این بافت رو ادامه میدم تا گوشه بعدی و همینطور تا انتهای این رج. در مجموع توی این رج تعداد پایه ها میشه 120 تا.